توی این سوال یک مقطع یو شکل داده شده که سطح مقطعش شمارش 3012 ضرب در 20 - 7 هست. صورت سوال میگه اگر گشتاور 120 کیلو پوند اینچی به این مقطع وارد بشه، تنش رو توی نقاط آ و بی و دی به دست بیارید. خب گشتاور الان به صورت زاویه دار با زاویه 10 درجه داره وارد میشه. خب میتونیم گشتاور رو تجزیهش بکنیم به مؤلفه های افقی و عمودی. مؤلفه افقیش رو اسمش رو میگذاریم MZ که میشه 120 کوسینوس 10 درجه که مقدارش میشه 118 - 2 مؤلفه عمودیش هم اسمش رو میذاریم MY که میشه 120 سینوس 10 درجه که مقدارش میشه 20 - 8. خب مومنت اینرسی ها رو هم حساب کنیم. مومنت اینرسی حول محور افقی یعنی آی زد با توجه به جداول مربوط به این سطح مقطع 3012 ضرب در 20 - 7 هست، یعنی 3012 ضرب در 20 - 7. خب میبینیم که حول محور ایکسش که اینجا محور زد اسم گذاری شده مومنت اینرسی رو داریم 129. پس آی حول زد 129 اینچ به توان 4 هست و آی حول وای یا محور وای ها مقدارش هست 3 - 86. پس آی حول وای 3 - 86. مرکز سطح رو هم داده، مقدارش رو ممیز 698 که توی این جدول هم مرکز سطح رو داریم ممیز 698. خب پس مومنت اینرسی ها رو از جدول عملاً به دست آوردیم. خب حالا میتونیم بریم راحت جایگذاری کنیم و مقادیر تنش رو برای نقاط مختلف پیدا کنیم. برای نقطه آ، سیگمای آ، خب برای نقطه آ MY باعث کشیده شدن نقطه آ میشه، MZ هم باعث کشیده شدن نقطه آ میشه. پس بایستی این دوتا رو با هم دیگه جمع کنیم به صورت کششی. خب MY مقدارش هست 20 - 8 ضرب در فاصلش تا تار خنثی. این فاصله میشه 2 - 94 منهای ممیز 698 خب تقسیم بر آی وای 3 - 86 به اضافه مؤلفه MZ رو بنویسیم 118 - 2 ضرب در فاصلش که تا محور زد باشه 6 اینچ. پس ضرب در 6 تقسیم بر آی زد تقسیم بر 129. خب میتونیم اینجوری تنش نقطه آ رو پیدا کنیم. مقدارش میشه 17 - 58 KSI. خب این مال نقطه آ. نقطه بی به چه شکلی هست؟ برای نقطه بی به خاطر MY فشرده میشه و به خاطر MZ کش میاد. پس برای MY لازمه که منفی بذاریم. خب منهای MY رو میذارم 20 - 8 ضرب در فاصلش تا تار خنثی میشه همین ممیز 698,000. پس ممیز 698 تقسیم بر 3 و 86 مومنت اینرسیش هست. MZ باعث کشیده شدنش میشه، پس به اضافه میذارم به اضافه 118 ضرب در 6 فاصلش تا تار خنثی تقسیم بر مومنت اینرسی 129. مقدار سیگمای بی رو اگر حساب بکنیم میشه 1 - 74 KSI. خب سیگمای دی به چه شکلی هست؟ برای سیگمای دی MY باعث فشرده شدنش میشه و MZ هم باعث فشرده شدنش میشه. پس دوتاش منفی داره. منهای 20 - 8 ضرب داریم فاصله دی تا محور وای همون ممیز 698,000 هست. ممیز 698 مومنت اینرسی 3 و 86 منهای 118 ضرب در فاصلش تا محور زد ها که 6 هست تقسیم بر 129. این مقدار رو هم اگر حساب بکنیم میشه منهای 9 - 26 KSI. این هم مقدار تنش برای نقطه D.